این داستان احساس و البته فلسفه سرخ‌های محبوب انگلستان است. فرقی ندارد قهرمان بشند یا خیر. تو برهه‌ای از تاریخ هستند که در دوران پسا میراث یورگن کلوپ هستند. حالا آیا آنها از این چالش عبور خواهند کرد یا اتفاق دیگری در انتظار عشق سرخ مرسیساید وجود خواهد داشت؟ دوستان سلام ارادت، خیلی مخلصم، خیلی خوشحالم که با یه برنامه دیگه در خدمتون هستم. برنامه دیگه از افتر مچ شو. بسیار سپاسگزارم که با نگاه زیباتون به چنل افتر مچ شو زیبایی میبخشید. ممنون دنبال میکنید، ممنون که برای من نظراتتون رو میفرستید. یه مدت یه وقفه افتاد ولی خب سعی میکنم که قوی‌تر کار رو ببرم جلو. نوبت کیه؟ نوبت لیورپول. نوبت لیورپول همیشه محبوب. لیورپول مخصوصا تو ایران که طرفدار خیلی زیادی داره. خب خودم شخصا طرفدار لیورپول نیستم، اما دوستای لیورپولی خیلی زیادی دارم و میدونم که لیورپول تو ایران خیلی محبوبه و این برنامه تقدیم به همه هوادارای پرشور لیورپول تو ایران میشه. حالا از هر جای دنیا و کره خاکی که دارید منو دنبال میکنید و بابتش ازتون ممنون و سپاسگزارم. لیورپول فصل 25-26 رو با 60 امتیاز و حضور در رتبه پنجم به پایان میرسونه. بدون جام 25 امتیاز با تیم قهرمان آرسنال فاصله داره و یک اتفاق عجیب بعد از سالها برای این لیورپول پرشور و این لیورپول هجومی به وجود میاد که اونها تو رتبه پنجم کارشون رو تموم میکنن و فاصله خیلی زیادی هم با آرسنال دارن. این فاصله زیاد و این امتیازگیری کم آخرین بار تو فصل 15-16 اتفاق میافته تو تاریخ کم سابقه است واسه لیورپول. حتی تو بدترین روزاش 60 امتیاز رو کسب نکرده و بالاتر از 60 امتیاز رو داشته. 53 گل خورده. از عرضم به حضورتون که آرسنال قهرمان با اون دفاع مستحکمش 26 تا گل بیشتر دریافت کرده و این نکته که لیورپول رو از کورس قهرمانی عقب انداخته و نتونسته که رقابت داشته باشه و با آرسنال، سیتی و تیم‌های دیگه رقابت داره. آرنه اشلوت رو اخراج میکنن بعد از اینکه یه فصل تیمو قهرمان کرده. البته اون همه میدونن، همه لیورپولی ها میدونن که به هر حال میراث یورگن کلوپ بزرگ رو در اختیار داشته و قهرمان کرده. ایراولا جایگزینش میکنن. محمد صلاح افسانه‌ای از این تیم جدا میشه با اون همه گل‌های عجیب و غریب و خوبش. خب خود من وقتی مثلا پارسال تو فیفا لیورپول رو برمی‌داشتم فقط واسه آردو صلاح بیشتر برمی‌داشتم که حالا نمیدونم الان تو آپدیت‌های جدیدش تو فیفا 26 یا در حقیقت عرضم به حضورتون که تو این بازی میتونه همچنان اون کیفیت آردوش رو بده یا نه. خیلی وقت لیورپول رو برمی‌داشتم. حالا محمد صلاح افسانه‌ای جدا میشه و آرنه اشلوت اولین سرمربی قهرمانی هستش که از این باشگاه اخراج میشه. حالا میخوایم که لیورپول رو شروع کنیم بررسی کردن. پرده اول چیه؟ پرده اول صحبتامون اینه که چجوری لیورپول از هم میپاشه. اون لیورپول وحشتناک یورگن کلوپ و به هر حال اون فصل اول آرنه اشلوت که با 80 امتیاز اگه اشتباه نکنم بعد از منسیتی قهرمان میشه، چجوری کار جلو میره که به هر حال از هم فرو میپاشه. لیورپول فصل رو با 5 برد متوالی شروع میکنه. حتی آرسنال مدعی هم اونا یکیش با تکل، اگر یادتون باشه تکل دیدنی سوبوشلای بازی رو
میبرن و یک شروع فریبنده برای هوادارانش و مخاطب فوتبال داشته که خب پس حتما امسال لیورپول میتونه مدعی اول قهرمانی پریمیر لیگ باشه و حتی توی لیگ قهرمانان اروپا مدعی اول یا جزو مدعیان اول باشه. خود من حقیقتش فصل قبل از شروع فصل اون دو تا برد اولی که لیورپول داشت فکر می‌کردم که همچین اتفاقی بیفته، ولی خب این بردها همه فریبنده بود. بعد از 5 بازی اونا تو 12 بازی تو رقابت‌های مختلف 9 باخت رو کسب میکنن، یه آمار فاجعه بار. 4-1 به پی اس وی آیندهوون میبازن، 3-0 به منسیتی میبازن، 3-0 فکر میکنم به کریستال پالاس بود اگه اشتباه نکنم به اون میبازن و یک آمار بسیار عجیب غریب یا یک آمار بسیار ناامید کننده برای هواداری لیورپول در فصل گذشته بود که تو 12 بازی 9 باخت رو کسب کردن و یک پیامی رو، یه پیغامی رو به هواداری لیورپول رسوندن که تیم وارد یک بحران و یک چالش بزرگ شده. ریشه فنیش کجا بود؟ فرق لیورپول 24-25 و 25-26 در کجا بود؟ لیورپول در فصل 24-25 میانگین تو هر بازی 177 پرس موفق از بالا داشته، اما در فصل بعدش با 20% کاهش به رقم 141 میانگین 141 پرس از بالا داشته. این نشون میده که لیورپول منتظر میمونه که تیم به زمین خودش بیاد و قطعا دفاع رو دچار چالش‌های بزرگ میکنه. این یکی از دلایلی بود که لیورپول دچار افت فنی میشه و بدترین افت کل پریمیر لیگ هم داشته. لیورپول تیمی بوده که شکار میکرده، همه اینو میدونن. تیم یورگن کلوپ یادتون بیاد، تیم وحشتناک یورگن کلوپ یادتون بیاد که چه پرس وحشتناکی از بالا داشته، چه به قول معروف چه پرسی حتی از میانه میدان فرق نمیکنه، حتی هر شرایطی تیمش انقدر دونده بوده که نیازی به قول معروف دفاع کردن نداشته و پرس های بالاش بوده که تیم رو به اون وضعیت شکارچی تبدیل میکنه. از یه طرف دیگه بازی مالکیت محور با ریتم پایین، پاس‌های خیلی بی هدف در عرض، اگه یادتون باشه تو فصل پیش باعث میشه که اون لیورپول درنده به یک لیورپول خنثی تبدیل بشه. 3 خرید خیلی سنگین داشتن، حالا در کنار خریدهای دیگه مثل فریمپونگ و کرکز جوان و بحث برانگیز، فرتز از لیورکوزن، ایزاک از نیوکاسل و اکیتیکه. فشار روی فیرتز و ایساک هم از همه بالاتر بوده چون رقم‌های عجیب غریب بالاتری داشتن، 106 میلیون یورو و 125 میلیون یورو. در کنار همه اینها، در کنار این مباحثی که نه فریمپونگ نه کرکز نه فرتز که از همه ازش انتظار داشتن، نه اکیتیکه، نه حالا اکیتیکه گل زده، گل‌های زیادی دادن دیگه، آخر فصل هم مصدوم شد و به جام جهانی هم نرسید، و البته ایساک، در کنار فشار روی این بازیکن‌های جدید، فندایک و صلاح هم اشتباهات وحشتناکی داشتن و افت بسیار وحشتناکی داشتن هر دو بازیکن، هم ارزم به حضورتون که محمد صلاح هم ویرجیل فندایک. لیورپول همون اول فصل با کسب تساوی 2-2 مقابل کریستال پالاس و باخت در ضربات پنالتی اولین جام یعنی سوپرکاپ انگلیس رو تقدیم به کریستال پالاس میکنه. بعد از اون در 2 بازی رفت و برگشت مقابل پاریس سن ژرمن در مجموع با نتیجه 4-0، 2 هیچ رفت و 2 هیچ برگشت از لیگ قهرمانان کنار میره. 4-0 به منچستر سیتی در اف ای کاپ میبازه و رتبه 5 در پریمیر لیگ باعث میشه که فصل رو تو رتبه 5 و البته بدون جام به پایان برسونه. این عملکرد کلی لیورپول هست. پرده دوم چیه؟ پرده دومی که لیورپول پارسال داشته انتهای فصل و جلسه تعیین تکلیف آرن اسلوت بوده. بعد از پایان فصل توی بازبینی نهایی که توی جلسات مدیران لیورپول به رهبری ریچارد هیوز مدیر ورزشی تیم و البته مایکل ادواردز مدیر عامل بخش فوتبالشون انجام میشه،
و برگزار میشه. جزئیات از این جلسه توسط جیمز پیرس در نشریه دی اتلتیک پخش میشه. 5 تا خروجی، حالا یا نقطه ضعف یا نتیجه، از توی این جلسه میاد بیرون. با توجه به فضای رختکن و هواداران تغییر لازم بوده. از بازیکنان مستقیم نظرخواهی نشده. ماجرای صلاح دلیل اخراج اشلوت نبوده. این خیلی نکته مهمیه مردم عزیز، که این اصلا دلیل اخراج اشلوت نبوده، چون مدیرای لیورپول تماما در طول فصل از آرن اشلوت حمایت کردن. الان به داستان اختلاف صلاح و آرن اشلوت میپردازن حتما. 4. اشلوت در پیدا کردن راه حل ناتوانه. و اینکه پنجمی و آخری ترس هیئت مدیره از سمی شدن فضای رختکن و نبود جانشین مناسب. مشابه این اتفاق پارسال برای یونایتد افتاد. رختکن به فضای به شدت سم میرفت، بنبست تاکتیکی برای روبن آموریم و نتیجه این شد که هیچ گزینه مناسبی نبود. مایکل کریکو به عنوان حالا شانس آورد البته منچستر یونایتد، که اونم حالا تو برنامه‌های بعدی حتما تحلیل منچستر رو برای هواداری منچستر یونایتد خواهم رفت. ولی مشابه این اتفاق فصل پیش برای منچستر یونایتد رخ میده و اونا از یه جورایی از سرنوشت منچستر یونایتد درس گرفتن که این اتفاق رخ نده و آرن اشلوت رو در کمال احترام کنار بذارن. این نکته خیلی نکته مهمیه که این اخراج بر اساس نتیجه نبوده، بر اساس پیشبینی که باشگاه داشته. پیشبینیه این که رختکن به فضای سمی بره، منتقل بشه، فضای رختکن ملتهب و سمی بشه. بر اساس ترس این یکی از در حقیقت نادرترین تصمیمات مدیران تیم‌های انگلیسی بوده. تیم‌های انگلیسی بدون هیچ اغمازی اخراج میکنن، اخراج بدم میکنن، ولی اینا به خاطر این دلیل در حقیقت آرن اشلوت رو کنار میذارن. حالا یه روایت میکنم براتون از جنگ محمد صلاح با آرن اشلوت. به تاریخ خودمون اگه بخوام برم، این خبر مربوط به یک شنبه 16 آذر 1404 هستش. با این عنوان: جنگ در لیورپول علنی شد، صلاح علیه اشلوت مصاحبه کرد. ستاره مصری: میخواهند مرا قربانی کنند. روایت به این شکله: محمد صلاح با اشاره به اختلافات جدی با مربی، آیندهش در باشگاه را مبهم دانست و احتمال داد بازی شنبه مقابل برایتون آخرین فرصت او برای حضور در آنفیلد باشد. اگه یادتون باشه قبل از بازی اینتر تو لیگ قهرمانان از ترکیب کنار گذاشته میشه، بعد از چند باخت متوالی و لیورپول هم اینتر رو میبره هم برایتون رو و یه آرامش نسبی میگیره رختکن لیورپول و فضای لیورپول. محمد صلاح ستاره مصری لیورپول در مصاحبه جنجالی پس از تساوی 3-3 لیورپول مقابل لیدز یونایتد آیندهش در باشگاه را به شدت زیر سوال برد. او در این مصاحبه اعلام کرد که رابطش با آرن اشلوت مربی تیم خراب شده و بازی شنبه آینده مقابل برایتون ممکن است آخرین حضور او در آنفیلد باشد. آنطور که اسکای اسپورت گزارش داده، صلاح در این مصاحبه گفت: حس می‌کنم که باشگاه من را قربانی کرده. فکر می‌کنم خیلی واضح است که کسی می‌خواست تمام تقصیرها را گردن من بیاندازد. او توضیح داد که پس از نشستن روی نیمکت برای سومین بازی متوالی شوکه شده و از اینکه اشلوت او را وارد زمین نکرده ناراحت شده. چندین در ادامه محمد صلاح اشاره میکنه: چندین وعده در تابستان گرفتم اما تاکنون 3 بازی روی نیمکت نشستم. قبلا بارها گفته بودم رابطه خوبی با مربی داشتم و ناگهان دیگر هیچ رابطه‌ای وجود ندارد. نمیدانم چرا، اما به نظر میرسد کسی نمیخواهد من در باشگاه باشم. صلاح درباره بازی با برایتون و جام ملت‌های آفریقا گفته که به خانواده‌ام گفتم بیایند بازی با برایتون را ببینن. نمیدانم بازی خواهم کرد یا نه، اما از آن لذت خواهم برد. در ذهن میخواهم از آن بازی لذت ببرم، چون نمیدانم الان چه اتفاقی خواهد افتاد. در آنفیلد با هواداران خداحافظی خواهم کرد و به جام ملت‌های آفریقا میروم. اینقدر جدی بوده که صلاح می‌خواسته نیم فصل از لیورپول بره، حالا به تیم دیگه، حالا نمیدونم موقع چه پیشنهادی داشته یادم نمیاد حالا دقیقش رو، ولی قطعا اگه مطرح میشد شاید به احتمال خیلی بالا اون زمان میتونست به عربستان بره.
او همچنین درباره آینده و امکان جدایی افزود در فوتبال هیچ وقت نمیدانید. من این وضعیت را قبول ندارم. برای این باشگاه خیلی کار کردم و انتظار احترام دارم. نیازی نیست هر روز برای جایگاهم بجنگم چون آن را به دست آورده ام. من از کسی بزرگترم و نه کمتر، اما جایگاهم را با تلاش کسب کردم. این حرفش رو من یه جوری ارجاع میدم به دوران چلسی، موقعی زمانی که چلسی بود و چلسی به روم رفت و بعد به لیورپول اومد. واقعا این حرفش رو ثابت کرده محمد صلاح. وقتی از او درباره آینده و اینکه آیا از امضای قرارداد پشیمان است سوال شد، پاسخ داد تصور کنید چقدر بد است که باید پاسخ بدهم. صادقانه این سوال هم دردناک است. هرگز از امضای قرارداد با این باشگاه پشیمان نمیشوم. فکر می‌کردم اینجا تمدید می‌کنم و دوران حرفه‌ای‌ام رو تمام می‌کنم. اما برنامه اینطور پیش نرفته، اما پشیمان نیستم. این خلاصه صحبت محمد صلاح بوده. آرن اسلوت هم درباره نیمکت نشینی صلاح توضیح کوتاه داده. سرمربی لیورپول در مورد وضعیت صلاح اظهار داشت تصمیم آسانی نبود چون میدانیم صلاح بازیکن بزرگی است. من باید ترکیب تیم رو با توجه به حریف انتخاب کنم و هدفم این بود که به نقاط قوت لیدز تطبیق پیدا کند. او درباره آینده صلاح افزود در کوتاه مدت صلاح به جام ملت‌های آفریقا خواهد رفت، اما قبل از آن بازی‌های حساسی مقابل اینتر و برایتون داریم. این شرح ماوقع بود از آن روزهای پر التهاب لیورپول، آن روزهای بسیار پرملتهب برای هواداران آرن اسلوت و محمد صلاح که به اختلاف خیلی جدی خورده بودند از طرف، حالا بیشتر هم که از طرف آرن اسلوت بود، ولی خب صلاح بازیکن بزرگی بود واسه لیورپول، زحمات زیاد و گل‌های زیادی کشید، انتظار داشت که حداقل بازی کنه، ولی خب واسه افت کیفیتش هم شده بود. پرده بعدی هم خب پایان عصر فرعون مصر توی آنفیلد با 7 جام در مجموع که 2 تاش پریمیر لیگ و یکیش UCL. تو فصل 25-26 به شدت افت میکنه و با اشلوت درگیر میشه. خب لیورپول 3 سال قبل میتونست با 150 میلیون پوند که حالا بالا یورو و دلارش قطعا بالاتر میشه، ولی خب با 150 میلیون پوند به الاتحاد بفروشه، ولی خب اونا امسال محمد صلاح رو با توافق تحویل ترابزونسپور میدن، با یه قرارداد بسیار سنگین هم به ترابزونسپور ترکیه پیوسته. امسال هم لیگ ترکیه خیلی در حقیقت از اون افت در میاد. به نظرم خیلی لیگ جذاب میشه لیگ ترکیه. حالا حتما در ادامه به لیگ ترکیه هم خواهم پرداخت. پرده چهارم بحران خط دفاعی لیورپول توی خط دفاع. حالا البته من یه ویدیو توی که بازی دوستان دیدم، آرای خود بعد از اون اگه بتونم ویدیوشو میذارم، بعد از اون یه تشر جدی که بهش میزنه آرای خود خیلی خوب میشه. ولی من در مورد بحران خط دفاعی لیورپول در مورد توی اپیزود انتقال آرای خود از بارسلونا به لیورپول صحبت کردم. کلیک کنید و برید ببینید حتما تحلیل من از انتقال آراخو به لیورپول، نحوه انتقالش و همه ابعاد انتقال از بارسلونا به لیورپول و سود و منفعتی که هر دو تیم از این انتقال داشتن. حتما اون ویدیو رو نگاه کنید. پرده پنجم چیه؟ عرضم به حضورتون که ایراولا سرمربی اسپانیایی این تیم کیه و چه تغییری میخواد بده. از برموس جدا شده. برموسه که بازیاش اگه پارسال دیده باشید پرس وحشتناک این تیم خیلی معروف بوده، یقه گیرم بوده، خیلی یقه بزرگان هم گرفته. برموس پرس از بالاش خیلی معروف بوده. یک پیام خیلی واضح مدیران لیورپول میدن به هوادارشون: ما میخوایم به دوران یورگن کلوپ برگردیم. کلوپ پرس از بالا، کلوپ 4-2-3-1، کلوپ هجومی، کلوپ وینگردار سرعت بالا، ضد حمله بزن، تیم بالا، روحیه بالا. ما میخوایم برگردیم به دوران کلوپ با ساختار ایراولا، با ذهنیت ایراولا، ولی با نتایج یورگن کلوپ. این یک پیام خیلی واضحه. تهاجمی با شدت بالا و پرس بالا. توی بازی‌های پیش فصل نشون داده که ایراولا میتونه با همون 4-2-3 کارو جلو ببره.
احتمالاً فیلتس به پست اصلیش برمیگرده، پشت مهاجم بازی میکنه دیگه. لیورپول توی اون نقطه احتمالاً مشکلی نداشته باشه. حالا فصل پیش بیشتر سوبوشلای بازی میداد توی یه سری از بازی‌ها، ولی خب دیگه میتونه از فیلتس استفاده کنه. حالا باید ببینیم که ستاره هایی مثل کیزا که یه تنه ایتالیا رو تو یورو 2020 قهرمان کرد، تو یوونتوس اون بازی‌ها رو کرد، ایساک، فیرتس که افت کردن برگردن به اوجشون با ایراولا امکان پذیر هست یا نه؟ این سوالیه که باید منتظر شروع فصل باشیم که از یه 3-4 روز دیگه هم شروع میشه. جنبندی: چه رتبه‌ای خواهد داشت، چه امیدواری خواهد داشت، چه نگرانی خواهد داشت لیورپول؟ من به عنوان کسی که تو پریمیر لیگ طرفدار هیچ تیمی نیستم، ولی خب یه سری تیم‌ها رو مثلا مثل لیورپول براشون احترام قائلم و لیورپول، تیمایی مثل لیورپول و منچستر و آرسنال و سیتی و حالا تاتنهام و استون ویلا و که حتما در مورد استون ویلا و تاتنهام من یه ویدیو هم حتما خواهم گذاشت. از بیرون وقتی نگاه میکنم، منطقی تر نگاه میکنم، قطعا به نظر من لیورپول نمیتونه برای قهرمانی بجنگه. آرسنالی که منسیتی رو زد ترکوند رقیب اولشه، منچستر یونایتدی که از درون یه مقداری بیدار شده رقیبشه، سرمربیشو حفظ کرده، چلسی ژابی آلونسو به نظر من بیدار میشه، منسیتی هنوز یه هندونه در بسته است، نمیتونم قطعی بگم، ولی به نظر من قهرمان انگلیس نمیشه، ولی حریف قدری خواهد بود. در مورد منسیتی حتما یه جلسه خیلی مفصل صحبت میکنم، چون به دوران پساپپ رسیده، حتما در مورد تغییراتش صحبت خواهم کرد. من رتبه 3 تا 5 رو برای لیورپول متصورم. به نظر من قطعا اول دوم نخواهد شد. حالا قطعا که تو فوتبال وجود نداره، ولی من حقیقتشو بخواید امیدوارم طرفدار لیورپول ناراحت نشن. من رتبه 3 تا 5 رو واسه لیورپول متصورم، ولی امیدواری بهتون بدم به هوادار لیورپول. اولا سبک ایراولا پادزهر فصل قبل، قطعا پرس از بالا وحشتناک خواهد بود. اگر پرس از بالا برگرده، فشار روی خط دفاعی، یعنی فندک 35 ساله و آراخو تازه از بارسا به لیورپول رفته، کمتر خواهد شد. انطباق، این نکته خیلی مهمه، انطباق فیتس و ایساک و اکتیکه تو این فصل خودش نشون میده که آیا به اون انطباق وحشتناک پریمیر لیگ تو فصل دوم میرسن که به نظر من خواهند رسید، مثل یورکرش آرسنال، و دستمزدهای سنگینی مثل صلاح و کناته و رابرتسون هم متوقف شده. از این لحاظ چون دستمزدها یکسان میشه، توی یه رنج میرسه، به نظر من فضای رختکن قابل کنترل تره تا فصل پیش، حالا با حضور بازیکن بزرگی مثل صلاح. 2-3 تا نگرانی وجود داره. مشکل خط دفاع حل نشده، فنداک 35 سالشه، نهایتا به نظر من 2 سال دیگه در خدمت لیورپول میتونه باشه، تازه از سالهای بعد به نظر من فیکس هم نمیتونه باشه، حالا مگه اینکه خیلی حرفه‌ای باشه و خیلی دونده باشه. آره خود هندونه در بسته است. بازم میگم توی ویدیویی که من توی که بازی دوستان لیورپول دیدم، فکر کنم مقابل کومو بود که 2-0 هم بردن، آره که کومو رو 2-0 بردن، یه ذره خب اون وحشیگریش لیورپولیا رو در حقیقت امیدوار کرد. صحبت از بارکولا هست، اما نمیدونیم که بارکولا، من امروز دیدم فابریزیو رومانو زده بود که با توافق شخصی رسیده با ارزم حضورتون که لیورپول و میخواد از پاریس سن ژرمن خارج بشه، مخصوصا بعد از اینکه اینا فران تورس رو خریدن، به توافق شخصی رسیده. انگومو هم که جوونه، لذا خیلی جایگزین مشخصی نمیتونیم برای محمد صلاح افسانه ما انتخاب کنیم. و نکته آخرم اینه که ایراولا هرگز فشار وحشتناک بیگ سیکس رو تجربه نکرده، صرفاً برنموث بوده و این یک آزمون بزرگ برای خود ایراولا و آینده مربیگریشه. ولی خب من امیدوارم، مخصوصا برای هواداری لیورپولی داخل ایران، امیدوارم که فصل خوبی داشته باشن، امیدوارم که بتونن هوادارشون رو شاد کنن و امیدوارم که بتونن خوب بازی کنن و اون لیورپول همیشه محبوب و همیشه ترسناک واسه
هوادارشون باشن. خیلی ممنون، خیلی سپاسگزارم از اینکه من رو همراهی میکنید. با نگاه زیباتون به چنل خودتون زیبایی میبخشید، دستتون درد نکنه. ازتون حمایت بیشتری میخوام. چنل رو به دوستاتون معرفی کنید. پیج اینستاگرام هم حتما فالو داشته باشید. کمابیش سعی میکنم که توش فعالیت داشته باشم و اخبار رو مخصوصا توی استوری بذارم. دمتون گرم، دستتون درد نکنه. خدا نگهدار.